ما بودیم که اینجا بهتون پناه دادیم. اون وقت بهمون تهمت میزنی؟ کسی رو مقصر نمیدونم فریده، اما به خدا قسم میخورم من دروغ نمیگم. واقعا لیاقت دلسوزی و همدردی رو نداری. بذار پدر بیاد، حتما باهاش صحبت میکنم تا بدون دختری که خواهر خودش میدونه چه فکری درباره ما میکنه. منم با برادر حرف میزنم و مطمئنم حتما حرفمو درک میکنه. باشه، بذار امروز پدر برگرده، میبینیم حرف منو باور میکنه یا تو رو. دوستی من و تو اون روزی تموم شد که تو با هم دست شدن با رحیم بهم خیانت کردی. من دیگه رابطه ای با تو ندارم. جانان، لطفاً به حرفایی که میخوام بزنم گوش کن. اشتباه من این بود که رحیم ازم خواهش کرد کاری کنم به حرفاش گوش کنی، چون میخواست همه چیزو برات روشن کنه و منم قبول کردم. میخواست خودشو از دید تو تبرئه کنه. دلم به حالش سوخت، برای همین قبول کردم. چطور ممکنه کاری کنم که به تو آسیب بزنه جانان ها؟ برای آخرین بار بهت اعتماد میکنم نورین. اینو یادت باشه. اگه باز اشتباهی ازت سر بزنه، اون وقت دوستی ما برای همیشه تموم میشه. مطمئن باش.